سلام، تو این ویدیو میخوام بهتون آموزش بدم که چجوری فیگور بکشید. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. وسایلی که نیاز داریم مداد، پاک‌کنه و دوست عزیزمون که مدل افتخاریمونه. برای کشیدن فیگور یا هر شکل دیگه بهترین روش اینه که شما فرما رو اول به صورت ساده ببینید و بعدش جزئیات رو بهشون اضافه کنید. تناسبات بدن شامل 2 قسمت میشه، بالا تنه و پایین تنه که هر کدوم دوباره به 2 قسمت تقسیم میشن که از قسمت سرشونه و زیر زانوست. خب بریم برای ادامه. کاغذمون عوض میکنیم و از این دوستمونم خداحافظی میکنیم. از فیگور سمت راستی شروع میکنم. حالت کلی این فیگور مثل یه اس شکسته است که با خط قرمز مشخصش کردم. شما هم میتونید از این روش برای تمریناتون استفاده کنید. این روش بهتون کمک میکنه که حالات بدن رو راحت‌تر تشخیص بدید و توی جایگذاری اون فرمای ساده اولیه‌تون کارتون راحت‌تر بشه. با رنگ آبی سرشونه‌ها و قسمت لگن یا باسن رو مشخص کردم که میتونه زاویه بدن رو نشون بده. در کل چیزی که تو طراحی بهتون کمک میکنه اینه که شما در وهله اول فرماتون رو ساده ببینید و بعدش شما میتونید هر چیزی رو طراحی کنید. تو این عکس نور از سمت چپ تابیده و قسمت راست بدن یک کمی تیره تر از قسمت چپ میشه. تو فیگور بعدی که قرار از پشت طراحی کنیم ما یه پا رو جلوتر و یه پا رو عقب‌تر میبینیم. همینطور برای دستام همین اتفاق افتاده. تو این حالت شما میتونید اون اعضای بدن که پشت یک چیز قرار میگیرن رو جایگذاریش رو انجام بدید که تناسباتش رو به دست بیارید، ولی خب توی سایه زدنتون دیگه لازم نیستش که اون قسمت رو مشخص کنید و اصلا به خاطر اینکه دیده نمیشه اصلا لازم نیستش که بکشینش. این کار بهتون کمک میکنه که جای اعضای بدن رو راحت تر مشخص کنید. من تو این کار فقط با هاشور انجام دادم، ولی شما میتونید جزئیات بیشتری اضافه کنید بهش.